سلام گلاره هستم با برنامه انار سبز و یه قسمت دیگه از گفتجو. دیابت بیماری که هر روز داره فراگیرتر میشه و نه تنها هفتمین بیماری کشنده توی کل دنیا شناخته شده، بلکه میتونه توی پدیدار شدن بیماری های دیگه‌ای که به سلامت صدمه خیلی جدی میزنن هم موثر باشه. مهمون خوب این برنامه من خانم دکتر هانی محمدی هستن که توی 10 سال گذشته تحقیقات خیلی وسیعی توی ایران، سوئیس و کانادا داشتن روی پیدا کردن مدل سازی مکانیزم زیرپایه‌ای بیماری‌های قلبی و عروقی و همینطور تاثیر این بیماری‌ها روی کارکرد مغز که الان با خودشون بیشتر آشنا میشیم و بیشتر براتون توضیح میدن و به دیابت نوع 2 میپردازیم، بیماری که میدونم متاسفانه ممکنه خیلی‌ها باهاش به شکل مستقیم و یا غیر مستقیم درگیر باشن. با ما همراه باشید. سلام هانیه جان. سلام گلاره جان. خیلی ممنونم که دعوت منو قبول کردی و واقعا ممنونم به خاطر این چند ماهی که ما روی این برنامه با هم دیگه کار کردیم و دوستان عزیز از اطلاعات خیلی خوب و به روزت میتونن استفاده کنن. منم ازت ممنونم گلاره جان به خاطر اینکه همراهی کردی تا با کمک هم بتونیم نتایج جدید علمی درباره دیابت رو بیان کنیم. خب به خاطر اینی که دوستان هم بیشتر با آن آشنا بشن، من ازت خواهش میکنم که یه مقدار بیشتر راجع به خودت توضیح بدی. چی شده وگان شدی؟ چند ساله؟ و راجع به داستانت یکم بگی. گلاره جان، من 4 سال پیش به این تغذیه متعهد شدم. زمانی که روی مکانیزم بیماری‌ها کار کردم و دید علمی‌تری نسبت به تغذیه پیدا کردم و این باعث شد تفکرم نسبت به غذایی که میخورم کم عوض شه. خب برای شروع کردن موضوع شاید بد نباشه که یه بار بیایم مثلا بگیم که دیابت نوع 2 که این همه آدم باهاش الان سر کار دارن و مبتلا هستن چیه واقعا؟ بله، دیابت نوع دوم یه نوع بیماری سوخت و سازه که توی اون قند خون بالا میره. برای اینکه قند خون بالا نره نیاز به اینه که قند انرژی تبدیل شه و برای همین ما نیاز به هورمونی به نام انسولین داریم. توی دیابت نوع دوم یا تولید انسولین دچار مشکل شده و کافی نیست یا اینکه انسولین به مقدار کافی در دسترس هست اما سلول نسبت بهش حساسیت نداره یا هر دو. و راستش دقیق ترین تشبیهی که میتونیم برای دیابت بگیم و اینکه چجوری سلول ها، رگ ها و اندام های بدن رو دچار مشکل میکنه اینه که بگیم دیابت مثل موریانه عمل میکنه. آره دقیقاً، چه مثال جالبی واقعا. مرسی، خیلی خوبه که این مثال ملموسه، چون اگه موریانه داخل دیوار باشه ظاهرا به نظر میاد قالب دیوار سالمه و هیچ خبری نیست، چون موریانه اسکلت رو تا اونجا که بشه سالم نگه میداره، اما دیوار در حقیقت آسیب جدی دیده. آره خیلی وقتا افراد دیابتی این وضعیتی که دارن رو اصلا جدی نمیگیرن و احساسشون نسبت به خودشون اصلا عوض نمیشه، حتی اگه بیماریشون هم خیلی پیشرفت کرده باشه. دقیقاً گلاره جان. متاسفانه معمولا اینطوری که یه روز از خواب پا میشن میبینن که انگشتای پاشون بی‌حس شده و یا اینی که مثلا چشماشون تار میبینه، یعنی با عوارض بیماری در واقع به خودشون میان اغلب. و متاسفانه این مرحله‌ای که یک مقداری برگشت ناپذیره و خیلی از این عوارض رو دیگه نمیشه دوباره جبران کرد. دقیقاً درست میگی گلاره جان و در حقیقت میشه تشبیه کرد که قند بالای جریان خون همون موریانه هایی هستن که داره بدن رو میخوره و از درون پوسیده میکنه. البته هدف ما تو این برنامه نگران کردن بینندگان نیست، ولی هدف اصلی اینه که متوجه اهمیت موضوع باشن، چون تخریب این بیماری روی رگ ها و اندام های بدن قابل توجهه. بله کاملا درسته. شاید حالا خوب باشه که یکم به این بپردازیم که یه فردی که سالم غذا میخوره کلا چه اتفاقی تو بدنش میفته که افراد دیابتی حالا بعدش بگیم که چرا اینطوری نیستن. توی یه فرد سالم قسمتی از غذا به گلوکوز یا قند تبدیل میشه و خب قند توی جریان خون زیاد میشه. البته بدن باید طی مدت 2 ساعت بعد از خوردن غذا این خون رو از قند اضافی پاک بکنه و به انرژی تبدیل کنه یا اینکه به صورت چربی ذخیره‌اش کنه. برای همینه که میگن شیرینی نخور چاق میشی. بله دقیقاً.
توی بدن ما لوز المعده انسولین متناسب با حجم قند توی غذا رو به جریان خون میفرسته و یه جورایی انسولین و سلول مثل کلید و قفل عمل میکنن. در حقیقت انسولین قفل سلول رو باز میکنه تا قند بتونه وارد سلول بشه و اونجا سوخت و ساز انجام شه. از اونجایی که معنای این سوخت و ساز اینه که سلول میتونه انرژی بگیره، به همین خاطر سلول های بدن یه فرد سالم همیشه به انسولین خوشامدگویی میکنن و اصلا به خاطر همین خوشامدگوییه که خون از قند پاک میشه. حالا جالبه که بدونیم که توی فرد دیابتی این مکانیزم چطوری انجام میشه و کجای کار ایراد داره. توی فرد دیابتی گاهی حتی اگه انسولین کافی وجود داشته باشه، گیرنده های سلولی اون حساسیت یا هم خوشامدگویی قبلی رو به انسولین نشون نمیدن که به این شرایط اصطلاحاً مقاومت به انسولین گفته میشه و خب باعث میشه که قند خون به جای اومدن توی سلول توی جریان خون بمونه و قند توی خون خیلی بالا بره. یه معضلی که وجود داره اینه که افراد دیابتی اغلب اوقات گرسنه هستن، یعنی ممکنه که همون موقع غذا خورده باشن ولی باز دوباره احساس گرسنگی بکنن، یا مثلا ممکنه که از طرف افراد خانواده شماتت بشن که بابا همین الان غذا خوردیم چرا دوباره گرسنته. میدونی اغلب ممکنه که حتی درک نشه معضلشون و یا مثلا چه میدونم به روح‌های نصف شب که میرن توی یخچالای برمیگردن تشبیه بشن که خب یه مقداری جریان دردناکه، ولی شاید اگر دقیق تر بدونیم که توی بدن فرد دیابتی چه اتفاقی داره میفته، درک کردنشون هم واسمون آسان تر باشه. خیلی به نکته مهمی اشاره کردی گلاره جان. به نظر من یکی از مهمترین کارهایی که برای کمک به هر بیماری میتونیم انجام بدیم اینه که درکش بکنیم و فکر میکنم نکته‌ای که گفتی کاملا بجا بود. خب توی قسمت قبلی گفتیم که غذای سلول قنده، از اون طرف هم گفتیم که توی یه فرد دیابتی غذای سلول نمیتونه به درستی به سلول برسه، یعنی اینکه یه فرد دیابتی میتونه به یه فرد گرسنه تشبیه بشه که داخل اتاق وسط اتاق دیوار شیشه‌ایه و اون طرف دیوار شیشه‌ای یه میز بزرگ پر از غذاست، ولی فرد حتی که گرسنه باشه هم نمیتونه به اون غذا دسترسی پیدا کنه چون کلید قفل اون دیوار درست کار نمیکنه. این داستان کم و بیش مدلی از زندگی سلول‌های بدن یه فرد دیابتیه، یعنی سلول گرسنه است و کاملا در مجاورتش توی جریان خون پر از غذاست، ولی سلول به اندازه کافی نمیتونه غذا رو دریافت کنه. سلول‌های گرسنه برای مغز پیغام میفرستن که نیاز به غذا دارن و در نتیجه مغز برای حمایت از سلول‌ها دستور ترشح هورمون گرسنگی رو میده و فرد با وجود قند خون بالا دوباره میل به غذا خوردن پیدا میکنه. برای همینه که دیابتی ها دائم گرسنه هستن. خب و به محض اینکه 1 ساعت یا 1 ساعت و نیم بعد از غذا یه حجم خیلی کمی دوباره توی معده پیدا بشه که بتونه غذا بخوره، دوباره غذا میخوره و خب متاسفانه چون همچنان سلولا گرسنن، علائم خستگی و کمبود انرژی و گرسنگی دائمی رو دارن. یا یه مشکل دیگه ای که وجود داره خیلی وقتا اینه که افراد دیابتی شیرینی خیلی میخورن، یعنی هم میتونن با حجم زیادی موادی که شیرین هستن رو مصرف بکنن و هم از لحاظ غلظت شیرینی بودن، یعنی چیزی که مثلا من نوعی اگه بخورم ممکنه واقعا دلمو بزنه رو خیلی راحت میتونن بخورن. بله گلاره جان، این یه مکانیزم دفاعیه که توی سیکل معیوب میفته، چون معمولا ما چیزی رو که کمتر لذت میبریم کمتر میخوریم. بدن یه فرد دیابتی برای اینکه کمک کنه به اون فرد، گیرنده های درک مزه شیرین رو توی فرد کمی ضعیف میکنه. هدف بدن اینه که در حقیقت به فرد کمک کنه که کمتر از شیرینی لذت ببره تا کمتر مصرف کنه. اما متاسفانه چون تاریخچه قبلی لذت از شیرینی توی ذهن فرد هست، فرد دیابتی برای داشتن همون لذتی که قبلا از شیرینی می‌برده قند خیلی بیشتری میخوره. آره خب توی توضیحات ما الان به این اشاره کردیم که گاهی وقتا این اتفاق زمانی میفته که حساسیت سلول ها به انسولین در واقع کم میشه. آیا توی این دسته از بیمارا اگه ما بتونیم حساسیت به انسولین رو در واقع بازیابی بکنیم میتونیم درمانشون کنیم؟ بله تا حد زیادی. هدف ما هم توی این برنامه اینه که توضیح بدیم چطوری میشه حساسیت به انسولین رو بازیابی کرد. و سوال بعدی اینه که نتیجه این تحقیقات چطوری میتونه کمک بکنه که علائم بیماری کنترل و حتی درمان بشه؟ در حقیقت توی پزشکی درمان به طور کلی به 2 صورته، یا با دارو به عامل بیماریزا حمله میکنن
و یا سیستم ایمنی رو قوی میکنن که بدن خودش عامل بیماری رو از بین ببره. یعنی توی مثلا مورد دیابت ما میتونیم یه دارویی به بیمار بدیم که تولید انسولین رو بیشتر کنه یا قند کمتری از غذا استخراج کنه یا حساسیت سلول رو به انسولین بیشتر کنه. آره، ولی متاسفانه تا اونجایی که من میدونم این داروها عوارض جانبی زیادی روی کبد و کلیه و بقیه ارگان‌ها دارن و متاسفانه اثر این داروها وقتی که قطع میشن از بین میره و علائم بیماری دوباره میتونه برگرده. بله دقیقاً درسته. برای همینه که روش دوم که توی اون باید عامل به وجود آورنده بیماری رو حذف کنیم تا بدن خودش ریشه بیماری رو از بین ببره، روش بهتریه و عوارض جانبی نداره. دقیقاً. برای اینکه توضیح بدم چجوری اصلا از خودم دیگه نمیخوام حرف بزنم، از حالا به بعد این من نیستم که صحبت میکنم، بلکه من فقط میخوام نتایج آخرین تحقیقات از مقالات معتبر پزشکی از دانشگاه‌های معتبر جهان رو بیان کنم. یه نکته که من دوست داشتم اینجا بهش اشاره بکنم اینه که توی انار سبز تا این لحظه حدوداً 95% کسایی که واسه ما کامنت میذارن و نظرشون رو میگن افرادی هستن که اهل تفکر هستن و حداقل بررسی منابع. یه 5% هم هستن که مخالفن و اون 5% خیلی وقتا، یعنی میشه گفت 95% تازه همونا افرادی هستن که مخالفت احساسی میکنن، فقط به خاطر اینکه ما یه چیزی میگیم که ممکنه که جای دیگه نشنیده باشن مخالف هستن. پیشنهاد میکنم ببینید ما تمام مطالبی که برای قسمت گفتگو درست میشه و در واقع منبع داره رو همه رو ما توی یک لینک زیر ویدیو هر جا که شما ببینید میذاریم. لینک رو که باز میکنید یک فایل PDF باز میشه و توی اون فایل PDF ممکنه که مثلا یه 60 تا لینک مختلف دیگه باشه که شما رو وصل میکنه به منابع علمی معتبر و غیر وابسته به صنعت. ولی خب شاید هم خوب باشه که هانیه جان یکم راجع به این منابعی که در واقع ما الان توی این برنامه ازش استفاده کردیم و شما جمع آوریشون کردین توضیح بدیم که اصلا مال چی هستن، از کجا میان و چه مدلی ان. گلر جان، مقالات من از سایت NCBI گرفته شده. همونطور که میبینید این بانک اطلاعاتی خیلی بانک اطلاعاتی معروفیه که متعلق به کتابخانه ملی دانشکده‌های پزشکی آمریکاست. به علاوه بعد از اینکه مقاله منتشر میشه اگه متخصصین به اون مقاله ارجاع بدن تعداد ارجاع خودش یه نوع معتبر از تاییدیه مضاعفه. برای مثال همونطور که این تو میبینید این مقاله بالای 100 بار بهش ارجاع داده شده. این یعنی متخصصین در بالای 100 پروژه مختلف توی سراسر دنیا به نحوی از این مقاله استفاده کردن و این خودش یه تاییدیه مضاعفه. خب همونطور که توی این مقاله میبینیم دلیل اصلی بیماری دیابت نوع دوم مقاومت به انسولینه و یکی از مهمترین عوامل مؤثر که باعث میشه این اتفاق بیفته جمع شدن چربی اشباع توی سلول عضلانی، کبدی و لوزالمعده است. در حقیقت در بیشتر موارد مشکل ما با قند در حقیقت مشکل ما با چربی اشباعه. بنابراین اگه ما قند کم بخوریم ولی چربی اشباع توی رژیم غذایی مصرف کنیم بیماری بدتر و بدتر میشه. آره، خیلی از بیماران دیابتی با وجود کنترل قند خونشون ولی در طولانی مدت دوباره عوارض بیماریشون برمیگرده، اذیت میشن. دقیقاً درسته. بیماریشون پیشرفت میکنه چون به مرور زمان با مصرف محصولات حیوانی به تدریج چربی اشباع بیشتری توی سلول نشست میکنه و مثل سم عمل میکنه و پیام رسانی رو تا حد زیادی بلاک میکنه که به اون توی اصطلاح پزشکی لایپوتاکسیسیتی یا مسموم شدن به وسیله چربی گفته میشه. بریم یه رفرنس دیگه ببینید. همونطور که اینجا میبینید این مقاله توی سایت نیچر چاپ شده. نیچر یکی از برترین مجلات پزشکی جهانه که توی اون کشفیات پزشکی چاپ میشه و شاید مثلا یک استاد دانشگاه توی زندگیش مثلا بتونه کلا یه دونه مقاله توی نیچر بده. توی این مقاله هم میبینید که به نحوی به اثر منفی چربی اشباع روی مقاومت به انسولین صحبت شده. آره، به نظر من این مسئله میتونه خیلی ها رو سورپرایز بکنه به خاطر که اغلب فکر میکنن که بیماری دیابت نوع 2 با مصرف قند و شکر در ارتباطه. بله خب بعد از ابتلا به بیماری خب ما باید توی مصرف قند و شکر مراعات کنیم، ولی ما الان داریم اینجا راجع به روندی حرف میزنیم که باعث میشه ما با قند و شکر مشکل پیدا بکنیم. البته چربی دشمن ما نیست چون بدن ما به چربی نیاز داره، ولی مسئله راجع به نوع چربیه. بعضی از چربی‌ها خیلی به سلامتی کمک میکنن مثل چربی غیر اشباع که بیشتر از محصولات گیاهی میان و بعضی از چربی‌ها در بیشتر موارد بدن آسیب میزنن مثل چربی اشباع که اکثرا از منبع حیوانی میان.
این روزا خیلی از خانم‌های ایرانی غذای کم روغن درست میکنن. این فرهنگ شده که کمتر روغن بخوریم. اما با این حال تو خانواده‌شون کسی هست که کلسترول داره یا فشار خون داره یا تریگلیسیرید داره و دائم میگن ما که اصلا غذای کمتر میخوریم. و وقتی میبینن یه کسی بیماری داره سریع اون یه قاشق روغنی هم که میریختن نصف میکنن و فکر میکنن که خب اگه این روغن رو نصف بکنن مشکل حل میشه. در صورتی که علت اصلی بیماری اینه که اونا تو رژیم غذاییشون چربی بد زیادی دارن که از محصولات حیوانی میاد. چربی حیوانی نه تنها خودشون بدن بلکه حتی سموم بدن اون حیوانه هم تو خودشون ذخیره کردن. مثلا دنبه گوسفند که ما تو کباب میریزیم یا مثلا تو آبگوشت. دنبه گوسفند فقط مشکلش بد بودن و چرب بودنش نیست بلکه سموم بدن اون حیوانه هم لابلای اون چربی ذخیره شده. چون این یه مکانیزم دفاعیه، بدن برای اینکه از شر سموم خلاص شه اونا رو لابلای چربی‌ها ذخیره میکنه و خب وقتی ما چربی میخوریم به تبع اون وارد بدن ما هم میشه. البته حتی اون عضله به قول حالا معروف لخم گاو یا گوسفند که اصلا به نظر من هیچ چربی هم نداره، خب اونم اگه زیر میکروسکوپ نگاه کنی توی سلول‌هاش چربی هست. بنابراین محصولات حیوانی به طور کلی چربیای بد توشون زیاد دارن. دقیقاً. پس نتیجه این تحقیقات میتونه نسل داروهای دیابت رو در آینده تغییر بده. بله مسلماً نسل جدید داروها داره به این سمت میره که چربیای اشباع و سموم چسبیده بهش رو از سلول بتونه بیرون بکشه. حالا نکته که به نظر من خیلی قابل تأمله اینه که چرا رژیم توصیه شده به افراد دیابتی مثلا میتونه این باشه که یک کف دست نون بخورم با 150 گرم گوشت بخارپز شده، در صورتی که خب میدونیم که گوشت سرشار از چربی‌های اشباع شده و کلستروله. بله خب حتی دکتر گریگر یکی از دانشمندان تغذیه توی یکی از مصاحبه‌هاشون گفتن اینکه گاهی کارشناسای تغذیه مراجعین رو دقیقاً روی همون رژیم غذایی میذارن که عامل اصلی بیماری داره از اونجا میاد. اونا میاد قند رو تو رژیم غذایی کم میکنن که قند خون بالا نره، برای همین به فرد میگن که پروتئین حیوانی بخوره. ولی این پروتئین حیوانی میره و چربیش توی سلول نفوذ میکنه و مثل آتیش زیر خاکستر بیماری رو بدتر و بدتر میکنه و در آخر مجبورن دوز دارو رو افزایش بدن یا انسولین مصرف کنن. میگم شاید هم بد نباشه که یکم راجع به راه حل صحبت کنیم. گلار جان راه حلش اینه که چربی‌های بد رو از رژیم غذایی به طور بسیار چشمگیری کاهش بدن و به جای چربی غیر اشباع خوب استفاده کنن تا به تدریج سوخت و ساز سلولی درست انجام بشه. انجمن قلب امریکا منابع چربی اشباع رو اعلام کرده. خیلی جالبه، گوش بدید. گوشت چربی گاو، گوسفند، بز، خوک، مرغ و پوستش، تخم مرغ، پنیر، خامه، کره و کلا لبنیات. البته گلار جان شاید الان خیلی فکر کنن که باید چربی رو حتما تو سینه مرغ یا بوقلمون یا حتی ماهی یا میگو حتما ببینن که بگن چربی داره. تمام اینها توی خودشون چربی اشباع دارن اما ما باید حتما زیر میکروسکوپ نگاه کنیم که ببینیمشون. آره و خیلی از غذاهای آماده مثل محصولات صنعتی سرخ شده اونا میتونن چربی اشباع داشته باشن و همینطور بعضی از روغن ها مثلا روغن پالم که اصلا داستانش واقعا فکر می‌کنم مشخص باشه برای خیلیا. من که خودم به هیچ وجه از روغن پالم استفاده نمی‌کنم و هر محصولی که روغن پالم داشته باشم کلا خود من طرد کردم، حالا حتی اگه بخواد لوازم آرایشی و بهداشتی باشه به این شدت. یا یه چیزی مثلا مثل روغن نارگیل که من استفاده میکنم ولی خب من دیابت که ندارم. اما خوبی روغن نارگیل که حداقل کلسترول نداره اما به هر حال باید تو مصرفش احتیاط کنن و مثلا روغن زیتون مصرف کنن. و جالبش اینجاست که چربی‌های غیر اشباع میتونن اثر مخرب چربی‌های اشباع رو یه جوری خنثی بکنن. درسته گلاری جان. چربی‌های غیر اشباع این اثر مهم رو دارن که میتونن بدن رو مثل جارو برقی تمیز کنن و بیشتر توی آجیل‌ها مثل بادوم، فندوق، گردو و میوه‌هایی مثل آووکادو پیدا میشن. خیلی مهمه که اون آجیل تفت داده نشده باشه و خام باشه و اینکه نسبت به وزن بدنشون 40-50 تا دونه آجیل درشتر هر روز میل کنن. لطفاً نگران کالریش هم نباشن چون ارزش تمیزکاری که توی رگ‌ها و سلول‌ها داره انجام میده خیلی بیشتره. حالا یه سری محصولات 100% گیاهی هم هستن که مبارزان سرسخت دیابت هستن. یه چیزی مثل سبزی خوردنایی که ما داریم، ریحون، ترخون، نعنا، جعفری، رزماری، آویشن، حتی چوب دارچین خیلی خوبه، مخصوصا اگر که مثلا شما چای بابونه درست بکنید یه چوب دارچین هم توش بندازین. و یا ادویه مورد علاقه من که
یکی از در واقع مبارزین سرسخت سرطان هم هست. یکی از روش‌های آلترناتیو از بین بردن سرطانه زردچوبه همه جا پیدا میشه. آره گلارا جان، لیست خیلی کاملی بود. نکته که جا داره من اینجا بهش اشاره بکنم اینه که در درجه اول امیدوارم که به تغذیه وگان همه انسان‌ها با دلایل مختلف بیشتر فکر بکنن، به خصوص حالا در رابطه با این برنامه افرادی که دیابتی هستن خب مسلماً بیشتر، و امتحان بکنن. تغذیه طبیعی محصول نیستش که ما الان اینجا بگیریم دستمون بگیم که بیاین اینو بخرید که دیابت نگیرین یا دیابتتون خوب بشه. یه راهکار خیلی ساده و منطقیه که هر کسی با هر نوع تغذیه‌ای که الان داره و این برنامه رو میبینه میتونه اجراش بکنه و تاثیرش رو حداقل چک بکنه، ببینه واقعا تاثیر داره نداره، چطوریه. به خدا هیچ اتفاقی نمیفته. من که وگان هستم تا این لحظه نمردم، از همیشه شاداب‌تر و سلامت‌ترم. فکر نکنین بلای سرتون میاد، انقدر نترسید. گلارا جان، بلا که نمیاد، بلا دفع میشه. در حقیقت بیماری نتیجه عادتهای غلط ما نسبت به غذا و نگرش اشتباه ما بوده. اگه ایده ما درست بوده چرا بیمار شدیم؟ بیماری نشون میده یه چیزی از عادتهای ما اشتباه بوده. بریم یه مقاله دیگه ببینیم. همونطور که توی این مقاله میبینیم توی سال 2016 توی کشور کره به یه سری افراد دیابتی پیشنهاد کردن که تغذیه وگان رو دنبال کنن و خب در عرض کمتر از 3 ماه تونستن نتایج خیلی مثبت خیلی خوبی بگیرن و خودش این یه موفقیت بود توی پزشکی. بله کاملا درسته. هانیه جون مرسی، ممنونم از وقتت و تمام انرژی خوبت. مرسی گلارا جان، ممنونم از تو و از اینکه همراهی کردی. مهمتر از همه ممنونم ازت به خاطر خلق مجموعه انار سبز. تو و همه بینندگان عزیز برنامه رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. شبکه اجتماعی انار سبز رو مثل همیشه توی فیسبوک، اینستاگرام، یوتیوب و تلگرام دنبال بکنید. همشون رو دنبال بکنید. ویدیوها رو برای دوستاتون بفرستید، زیرا این ویدیو حتما اگر کسی میشناسید که با جریان دیابت دست و پنجه نرم میکنه و مستصل خسته شده و یا حتی توی مراحل ابتدایی واسش بفرستید. حتما اگه دوستای ما رو حمایت بکنید به لینک‌های زیر ویدیو توجه کنید. تا برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون باشید و سالم زندگی کنید. خداحافظ.